تشکر. یا زمانش دارید که حاضر شوخی یگان کسی نمیخوره. لیکن مردمی بنانگو با آوری کلوب همه چی به طاقت میکنن. قرصکای کلوبی برای خود ما میزنیم ما عزیزان دل. السلام علیکم بینندگان گرامی قدر عزیزان دل. شعبچه خیزه لیکن کجا آمدیم ما شما گفته آمدیم به خدای شعبچه یادگیر خیستانه فهمیدی دو روز پس خسور خوشتومان میاد آنها با خاندو تخور نخیزده پیشی باید شعبچه این همی یک راز چیزی تو مالا مقتول چید همین کدوم زن میگرد نه شیر بچه هستین که کدوم زن میگرد روز اول همین خانده کردی همین دوای روز خوشنده پیش وزگیرید خانده کردیشی تو آخیر خانده کردی اگر نیم شوخی خوشقواه کردی باور کن خب دولت جون دولت ها حالا که معلومات گرفتیم دولت این روزی دولت این بایگری دولت با خودت مبارک باشد صحتمند باش تنصیحت باش صاحب فرزندای بسیار شو نه که 10 تا 15 تا نه جورا باز یک زمانه عجایب شده و دوره شوروی در یک اویلا 15 تا 20 تا باز 2 تا 3 تا تولد بکنن کلینچکای ما گل دخترها بس چی گپای فیگورا وایرال میشود لیکن تو یک کار کن که همین 4 تا شود 5 تا شود باور شود بنانگو بناموز باشد خودش یک دولت کلونه کلین اولادای خودت یکی جید میکنه فهمیدی ها جای زور در غلطی دی خوشتامنت کم گپای همه هر یک شعبچه از مردک زن بگیره کو همه شب و روز ده دخترکو چهاتون فهمونین هر یک زنگیر زن میگیره میگه خدا خوشتامن کم گپ در غلطم همین خاطر بارگر این شادی و خرسندی با شما مبارک باشد شمال همین توی و مرکه شما فیض و برکت شما نه تنها با کلاب شهر با تمام تاجیکستان وزد ای بلاهای زمینی و آسمانی ما و شما را نگهبان باشد قرصک برای دولتچا و برای کلش میزنیم همیشه صحتمند باشد خوب نکنه شما شینین استراحت کنین خدمت ایمای در این اینجا اپا هستن در دوره شوروی دوره پیش در کلینج در خانه داماد میرفتن ها اپا مادری داماد چی میگفتن خوشتامن اما جان خاله جان میگفتن حاضر کلیچکا اصل 21 بالا آچه جان میگن آچه جان میگن ساعتی 10 خوب میخیزه جگر ریخته برای خواهر ارجمند امروز مهمان شده آمدی آچه دولت آچه نگو خاله گو اما گو خاله جان اما جان گو ساعت 6 سحر خیز آوی تارات و پیر و کمپیر ته دو شنگیر انا میشه مناسبت زور انا می کلیچکا شما وایرون میکنید برای آچه بگو زور میشه هیچی نمیشه فقط دوی خسور و خوشتومن تگیر با میگن 4 پیر و 4 تدبیر هم کلین هم داماد یعنی که والدین یکدیگر چی میگن حرمت و احترام کنن خب من امروز تنها نیستم امروز در خدمت ما و شما هنرپیشه شایسته جمهوری تاجیکستان تشریف خلیلو خرسک میزنه یک بار در توی در این خانه مبارک باشد سلام پس مرحبا یارانی جانی با بزم ما به دنیای جوانی به دلهای شما فرخنده بادا نشاط هم وصال جاویدانی سلام و سرشار پر از مهر محبتی ما را پذیرا باشید همدیاری عزیز یک قرصک بالای قرصک میزنیم به افتخار شب عروس نازنین مبارک شما باشد با شب عروس نازنین راه سفید بخت سفید تمنا میکنیم بگذار همیشه در لبانش خنده و ریدا باشه با شما دیده بیدار تمنا دارم با شما قلب پرانوا تمنا دارم غم در دل ما کوی گران را ماند با شما شادی بسیار تمنا دارم همه یارن ولی یاری وفادار کجاست من شبچه نازنین یاری وفادار تمنا دارم توی در این خانه مبارک باشد تشریف چون محفل جوانیه محفل اویله دار شویه خودت با که یک کرتا دو کرتا جوانو پیش بشتگی اویله دار صاحب چند کودک بچه زنگیر با یا اینه با خیلی دولت میلش دیگر جوانو هستن که با آینده اویله دار بشن یکون نصیحت یا خیال نصیحت نه مسئولیت دارم مسئولیت اون نفره که زن نگرفتن اون نفره که در زندگی زن دارن یک مسئولیت هم نصیحت هم مسئولیت جوانو با دقت گوش کنین رنگی هم یکت حالا زندگی ده اگر رفتار کنی انشاءالله در زندگی خار نمیشه اینا من عموما خار نیستم خدا را شکر بله اینا هر وقتی که سری که خانه که طرف یکان جا میبره کار میره همین طرف آیله یک کامپلیمنت بکن دل عائلت با زندگی گرم بکن در زندگی برکت هم ببینی همیشه باید پدر و مادر احترام کنه در کار حالا خصوص خوشتامن احترام کنه در کار زن
در هر یک خاندان این ستون خاندان هر یک خانه این زنه. اگر زن نباشه زندگی نال. تیمخز واریبا نکنه تیمخز در جدی زن صاحب چه زن ستون خانه شده یه اردوی مرسوی دازنتیه شرمنده کنیم یکو چی با؟ در جدی زن گوش کن با امید زن نشد با امید زن خانه بنیاد نکن با وجدانم کو او خانه که با امید زن بنیاد میکنی کو برف مایل در بارون بسرت چوکیده چپا میشه تو گرنگی؟ کیه ستون خانه؟ مرد ستون خانه مرد همین تو ستون خانه ای؟ بله یه رد سفید در بیرون خوابی کو؟ منی مرد علوبا که خواب بکنن اگر یک فایز مردکا باشد در تمام روی دنیا شخصا در شهر کلاب 99 فایزگش ستونای خانه علمی زنه که نگه شکر گه در انا قرصک ببین یک قرصک بر افتخاری مادر ها زنه بدن یک قرصک دستا بابلا نو فهمیدم اگر زن ستون خانه نباشه این اکاو قرصک میزنن یا سیاست دارن یا همه چیز دورانه که نه همین سادگی زن با باور کرده چی با؟ همین دروغ تعریف میکنی قرصک زده گفتی روسان نسم دلی یا دورانه که خب انا برای همین شبچه نازنین هر وقتی که خانه که بیروکی رفتی طرف آیلت یک کامپلیمه که دوست بداری نداری این رنگی ما آیله من دوست بدارم ندارم یک گفت خوبش بزنم دروغ یک گفت خوب بزنم خوب برای چی؟ برای که دلش با زندگی با روشن‌تر بشه تشکر دولت خلود و آشنا شهربچه ها همکورس و همسابقه جوانایی که آیله‌دار میشوند گوش کنید چه دلی زن به دست آورده هر صبح که کار میگن یک اونجا سفر میکنین یک سخن دروغ میتون خود حاضر باری دروغ میتون ساده باور کنید همین یک سخن خوب کی رکشته بله کی رکشته اینا می سر وقتی که یک سخن خوب اینا می سر وقتی که کلاب میومدم توی دادرم ده طرف عالم گفتم که خیلی من میرم زنک نگاه کردم خیلی بابا گفتم زنک گفتم زنک نه دامش کن گفتم زنک یک قیمه قد زنک یه برگم شاخی توی دایجا مرکه دایجا احساسات خطیمه که باورت بکنه نه مراد احساسات زده گفتم زنک تو بهترین زن در روی دنیایی این سخنه بجورم گفتم زنک مثل تو خوشرو و زیبا در تمام روی دنیا نیست یک دروغی کپا میدی خیلی آخی سخنه به کوکی سرت نکنم گفتم زنک رنگ تخشو در دولت افریقا نیست کجا؟ افریقا او یکون دولت سفید پشت اویله من که جان میدونه که مردم افریقا چی خیلی هست گفتم زنک تو در جیگری مایی تو در جیگری مایی آیلم گریه کرد گفت در 16 سال زندگی این قدر سخنان شیرین بار اول از زبان شما بشنوم من طرف عالم گفتم من هم نمیدانستم یک چند روز پیش دکترای کلاب گفت که در جگر کیرم نه دیده ساده کی با ما نکرد شما برای یک درصد دیگه برای زن برای مادر میزنیم و بار دیگر گفتنی هستم السلام ای مهی فرخنده سلام السلام ای مهی تابنده سلام هم به کلین و به داماد سلام هم به شیرین و به فضاد سلام چون امروز در این محفل ما بسیار هنرمندان سرایندگان آوازخوانان حضور دارد نوبت باز به رقص و بازی علیقترش به آوازخوان جوان محبوب مشهور پسندیده کشور در بین جوانان میخائیل لمنوس میخائیل لمنوس گفته اسلام میخائیل داده میشه میخائیل جان دادرم ارجمند مرحبا برای صحنه حافظ خوش ادا بگو تازه نو بنو چند بزن ترانه گو تازه نو بنو یک قرصک بزنه به افتخار هنرمند خوش آواز یک قرصک در اخنه میداره میخوای برای ما یک بزم ربانی بکنم ما همه کسا در همین صحنه زیبا در رقص مرحبا امروز چی میگن یک وقت بسیار خوب رسید که میخائیل در بین پیر و محبوب کشور یک آبروی و حرمتی خودشا دارد از این خاطر آواز شما خسته نباشد مرحبا صوت سرونای طرفی برادر ارجمندی ما میخائیل یک کف که به افتخارشان بزنه مرحبا سر سبز رو خلصی ما وجودت زیبا باشد به هر رای قدم مارو نگهبان